این ویدیو راجبه لاف برده. انقدر کامنت گذاشتین که لاف برد چی شد؟ آقا که بود و چه کرد؟ لاف برد چی شد؟ اینم از لاف برد. نام علمی لاف برد هست آگاپ اورنس، یه نام یونانیه که آگاپ یعنی لاف و اورنس یعنی برد که میشه لاف برد و اصلا نباید اینو به فارسی تبدیلش کنیم چون میشه مرغ عشق و ما مرغ عشق یه چیز دیگه میشناسیم که اینجا خیلی زایه است. یعنی در واقع مرغ عشق اصلی اینان، نه اون باجریگارا که ما اشتباهاً بهشون میگیم مرغ عشق. لاف بردها یکی از کوچکترین توتیای جهانن. چرا میگم لاف بردها؟ چون ما 9 زیرگونه از لاف بردها داریم. پیچ فیس، ماسکت و فیشر، این سه تا معروف تریناشون هم که این پیچ فیس یا همون صورت هلویی خودمونه. 6 تا دیگه شون میشه بلک چیک، رد فیس، نایاسا، آبیسینیان و بلک کلار و ماداگاسکار که همه اینا اهل آفریقان به جز ماداگاسکار که اهل جزیره ماداگاسکاره. فیشرها و ماسکت‌ها یه حلقه‌ای دارن دور چشمشون، به خاطر همین اونا رو میگن آیرینگ و این آیرینگا عموماً یکم تهاجمی‌ترن. کلاً فیشرها و ماسکت‌ها نسبت به صورت هلویی یا بقیه‌شون رد فیس و ماداگاسکار اینا، اونا یکمی تهاجمی‌ترن و کلاً همه لاف بردها با اینکه جثه خیلی کوچیکی دارن، دل خیلی گنده‌ای دارن. بعضن به توتی‌های خیلی بزرگ مثل کاسکو و کاکادو حمله میکنن اگه کنار هم دیگه نگهداری کنن. میانگین وزنشون بین 50 تا 70 گرمه که نسبت به گونه های مختلفشون متفاوته. مثلا بلک چیک یکم کوچیکتر از بقیه است و وزنش از همه کمتره و کلا ریزتر از همشونه اون بلک چیکا. طول عمرشون چطوریه؟ 10 تا 15 سال واسه شما عمر میکنن. توی طبیعت، توی اسارت اگر خوب نگهداری کنید تا 17 18 سال هم میتونن عمر کنن که خب برای یه توتی تو این سایز و حجم فوق‌العاده است. اما جنسیتشون رو تشخیص بدیم، کدوم نره کدوم ماده. ماداگاسکار که معلومه، این نره این ماده. رد فیس هم نرش، قرمز کلش، مادهش قرمز نیست و اصلا به خاطر اون نره است که اسمش رو گذاشتن رد فیس. و آبیسینیان هم میشه از روی ظاهرش تشخیص داد که نره یا ماده، اما بقیه شون تنها راه دقیق و 100%ش تست دی ان ای یا همون تست پی سی آره که قبلا توضیح دادم. توی دیسکریپشن دوباره می‌نویسم که چطوری این تست رو انجام بدیم واسه لاف بردتون اگر پیچ فیس یا همون صورت هلویی یا فیشره یا هر لاف برد دیگه غیر از ماداگاسکار، رد فیس و آبیسینیان هست. میتونید با تست دی ان ای راحت یکی دو روزه جوابش رو بگیرید و تو ایران هم پر از این آزمایشگاه شده. خب از بیوگرافیش بگذریم بریم سراغ استعداداش. یه توتی فوق‌العاده بازیگوش، بسیار عالی برای حرکات نمایشی و تریک و یاد دادن کلی تریک‌های خفن و مثلا توپ بازی می‌کنن، نمی‌دونم بسکتبال بازی می‌کنن. کلی از این ویدیوهاشو مطمئناً توی فضای مجازی دیدین که دست جمعی فوتبال بازی می‌کنن، نمی‌دونم فوتبال که نه، بسکتبال، آره بسکتبال بازی می‌کنن. کلی آموزش‌های خفن بهشون میدن و فوق‌العاده آموزش پذیریشون عالیه، مخصوصاً این پیچ فیس‌ها یا همین صورت هلویی ها که فوق العاده. رنگ بندیشون هم که دیگه نگم واسهتون دیگه، همه جور موتاسیون اینا دارن، از لوتینو آلبینو بگیر، کلی پاید و نمیدونم ویولت و هر چی بگی، هر چی موتاسیون توی دنیا باشه رو اینا عمل اومده. در مورد سخنشون نمیتونی خیلی روش حساب باز کنی، ولی چند کلمه میتونن صحبت کنن و میمیک صدای انسانو در میارن، ادای انسانو خوب در میارن. مثلا دیدین که میاد ادای انسانو در میاره اینجوری عطسه میکنه، مثلا یه ویدیوی وایرال شده بود که عطسه میکرد یه توتی برزیلی مثل همینا. منم میگم برزیلی، بابا اینا برزیلی نیستن، لاف برد لاف برد لاف برد لاف برد، اینا مال آفریقان مال برزیل نیستن. در کل روی سخنشون خیلی نمیتونی حساب باز کنی، اما پروازیای فوق العاده ای ان. پرواز تو فضای
آزاد و داخل فوق‌العاده‌ن تیزبالن، اصلا به جایی نمیخورن و فوق‌العاده است دیگه، توی خونه راحت میچرخن، عالیه. شما میتونی آموزش بدی ببری بیرون پروازشون کنی. کلی هم ویدیو وایرال شده از پروازش بودنشون توی فضای آزاد، که البته شما باید اول توی خونه تمرین کنید و کلی آموزش من قبلا در موردش گذاشتم. تا یادم نرفته بگم بچه ها، اگر شما هم لاو برد دارید و ویدیو از حرکات نمایشی و چیزای بامزه‌اش دارید، اینجوری مثل همینجوری که الان دارین ویدیو رو میبینید، هوریزنتال یا افقی، ویدیو واسه من بگیرید بفرستین توی تلگرام که من از این ویدیوها میخوام استفاده کنم توی فضای مجازی و توی یوتیوب مخصوصا، چون میخوام یه ویدیو کامل بسازم از کارهایی که شما میتونید یاد بدین به توتیاتون. اگر هم توضیحاتی دارید که چجوری اون حرکات رو بهش یاد دادین، حتما توی ویدیو ذکر کنین یا وقتی که میفرستین توی تلگرام حتما بنویسید. این خیلی به من کمک میکنه و واقعا حال میکنم که با شما چنین تعاملاتی داشته باشم. راستی قبل از اینکه یادم بره، یه لایک بکوب بابا. من اینا این لایک هایی که میکوبید اینجا رو من انگیزه میگیرم و ویدیو خفن واسهتون میسازم. اما بریم سراغ نگهداریش که به نظر من یکی از بهترین توتیاس برای افراد مبتدی و حتی برای افراد حرفه‌ای اصلا فرقی نمیکنه. یعنی یکی از بهترین توتیاس واسه نگهداری. پیپیش کوچولوئه. یعنی هیچ کس به شما گیر نمیده که آقا اینجا پیپی کرد، اونجا پیپی کرد. این خودم نیستش. نه به اندازه یه کوچولو، خیلی کوچولو، به اندازه یه دونه ارزن، دوتا ارزن اینجوری پیپی میکنه. خرابکار هستن اما نه خیلی زیاد، با یه تیکه کاغذ کارشون راه میفته. اما با اینکه جستشون کوچیکه، چون خیلی پر جنب و جوش هستن، به یه قفس خیلی بزرگ نیاز دارن. این کاملا اشتباهه که شما چون لاوبرد یه توتی کوچولوه بذارید توی قفس کوچیک. خیلی کوچولوه پرنده، واقعا یه پرنده جمع و جور و راحته، این ور اون ور راحت با خودت میتونی ببری، مسافرت راحت میتونی ببری. اما توی خونه یا آزاد بذارش یا یه قفس خفن بزرگ براش تهیه کن و کلی اسباب بازی واسش بذار، جاهایی بذار که بتونه ازش بالا بره، تناپمندا با از این طور چیزا قشنگ سیف، ولی یعنی امن باشه واسش ایجاد بکن که این بتونه فعالیت کنه، چون اینا فوق العاده به فعالیت زیاد احتیاج دارن و اگر یکم فعالیتشون کم باشه مبتلا میشن به چاقی، کبد چرب و کلی مرض دیگه. خیلی اهل نوازش نیستن، یعنی اینجوری نیستن که شما مثل توتیای دیگه بگیری کلهشون رو ناز کنی و اینطور حرفا. بعضیا خوششون میاد، بعضی از لاوبردا بعضیا خوششون نمیاد. مثلا همین توتی من اصلا خوشش نمیاد و وقتی که میخوام نوازشش کنم میره، اما چلوندنی هم هست و اینجوری نیست. ببین مثلا میگیرم تو دستم اما با نوازش حال نمیکنه. در مورد سر و صداشون بچه‌ها، یه توتی فوق العاده برای آپارتمان سر و صدای پایینی دارن، یعنی سر و صدا دارن. اما وقتی میگیم سر و صدا، کلا توتی همه سر و صدا دارن اما نسبت به بقیه توتی ها سر و صداشون کمتره. الان هم میبینید تو این ویدیو زیاد سر و صدایی نکردش، ولی خب وقتی که یکم تعدادشون زیاد میشه، 3 تا 4 تا میگیرید، خب آره سر و صداشون بیشتر میشه. ترجیحاً اگر میخواهید آموزش‌های خفن بدید، یک یا دو تا نگهداری کنید و حتما جوجه تهیه کنید. و میرسیم به مهمترین بخش نگهداری از هر توتی که هست، تغذیه. باید تغذیه بالانس کم چرب پر پروتئین داشته باشن با فیبر بالا، یعنی سبزیجات و میوه و اینا باید بشه، میوه کمتر بیشتر سبزیجات، یک دان و پلت و در کل خوراک با کیفیت بهشون بدید که قطعا بهترین خوراک ها و بالانس ترین خوراک های دنیا خوراک های پریمیوم یوکاپروته که میتونید از سایت yukaparut.com یا yukaparut.ir تهیه کنید. و در آخر به نظر شما لاوبرد ها میتونن توتیای خونگی خوبی باشن یا نه؟ حال خودتون و پرنده هاتون خوب باشه. اگر پرورش دهنده لونه هات پرجوجه باشه، بدرود.